بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و وقت بخیر. امید که خوب و خوش باشین. تشکر از اینکه ویدیوهای ما را تعقیب میکنیم. ما هم نهایت کوشش میکنیم که ویدیوهای خوبی را برای شما ترتیب بکنیم. خب امروز به ادامه درس قبلی ما آموزش اینترنت از پایه الا پیشرفته، موضوع امروزی ما روش سرچ در اینترنت است که ما چگونه در اینترنت جستجو بکنیم و به جستجوی دلخواه خود برسیم. خب خیلی ساده است. شما یکی از براوزرهایی که قبلا براتون معرفی کردم، گوگل کروم، اینترنت اکسپلورر، مایکروسافت ایج، یک اونا رو باز میکنین. مشکل نیست در موبایل باشه یا در کامپیوتر باشه. من کامپیوتر استفاده میکنم، شما همی گوگل کروم میتونن که در موبایلتون باز بکنین. در قسمت موضوعی که میخواین سرچ بکنین نوشته بکنین یا مستقیم سر وبسایت گوگل یا سرچ انجین میره، اینجا نوشته کنین google.com و بعدم انتر، مستقیم امو صفحه سرچ انجین یا گوگل ما باز میشه. .com. خب صفحه گوگل ما باز شد. شما میخواین چی رو جستجو بکنین؟ اگر میخواین متن یک موضوع متنی رو جستجو بکنین، فقط متنتان رو نوشته بکنین. مثلا در زبان فارسی من نوشته میکنم که تاریخچه اینترنت یا تاریخچه افغانستان. در قسمت اگر شما در اسپل اشتباه داشته باشین، خودش کلمات پیشنهادی را، جملات پیشنهادی که قبلا سرچ شده یا موجود است برای ما نشان میده. تاریخچه افغانستان انتر بکنین، براتون میآید. اولین وبسایت ویکی‌پدیا براتون امو جستجو خود نشان داد، تاریخچه افغانستان. بالای راست کلیک کنین، اوپن نیو لینک. در موبایلتون همچنان بالاش دستتون سر امو لینک محکم بگیرین، اوپن نیو لینک کلیک بکنین، براتون اینجا باز میشه. میتونین راجع به تاریخچه افغانستان در قسمت موضوعاتی که لازم دارین بخوانین، ببینین. یا ای از ویکی‌پدیا بود، پایینتر مثلا herat.mf، این وبسایت راست کلیک اوپن نیو لینک، این رو به یک تب دیگر براتون در یک لینک باز میکنه. اگر میجو بالایش مستقیم کلیک بکنین، پس دمی خود جایی که سرچ کردین دمی تب براتون باز میکنه. هر کدام از رو به نام تب یاد میکنه. خب منتظر میمونین که باز بکنه. خب تاریخچه افغانستان دمی تبی که خودمون انتخاب کردیم بالاش کلیک کردیم باز کرد. میتونین از این ببینین و بک میریم. بک اینه در مرحله قبلی و این قسمت اگه کلیک بکنین این فوروارد به طرف پیش رو میره، اونجایی که سرچ کرده بودین. اینجا بک پشت میره و این قسمت هم رفرش میکنه، صفحه ما ریلود میکنه. بعضی اوقات که پیدا نکرد ریلود بکنین. یا مثلا تاریخ افغانستان در 100 سال اخیر، این کلیک بکنین، راست کلیک کن اوپن نیو لینک، یک تاب اوپن نیو تاب، یک تاب جدید براتون باز میکنه. یا بالاش کلیک کنین دمی تب براتون باز میکنه. خوی طریقه سرچ کردن متن بود. هر متن میخواستین براتون سرچ بکنین. من فارسی سرچ کردم، این دفعه انگلیسی سرچ میکنم. نوشته میکنم کابل in 1919. کلیک بکنین، کابل در 1919 براتون در انگلیسی براتون ویکی‌پدیا یا سایر وبسایت ها همو نتیجه جستجوی خود براتون نشان میده. خب حالا ما میخوایم که امی جستجویی که کردیم، ما یک تحقیق راجع به تاریخ افغانستان، یک مقاله میخوایم نوشته بکنیم. ما میخوایم نوشته بکنیم و یک تعداد از متن‌ها رو بگیریم، پرینت بکنیم، بعداً روی اصلاحات بیاریم. خب خیلی ساده است. ما میخوایم که این موضوع را دانلود بکنیم. همین متن چگونه؟ خب شما یکی از برنامه‌های تکست را باز میکنین. مثلا من کامپیوتر خود برنامه وین ورد یا مو ورد آفیس دارم. من اینجا در وینکیکت آر ورد باز کردم. در قسمت شما هم میتونین ورد نوشته بکنین، براتون باز میشه. این صفحه که باز شد، خب چون فارسی است من رایت تو لیفت دایرکشن میگیرم. در قسمت امو نتیجه خود میرم، تاریخ افغانستان بالایش دبل کلیک کنین، قسمت انتخاب میکنین، راست کلیک بکنید، کپی بکنین، بیاین در صفحه ورد از این قسمت پست بکنین یا کنترل وی. خب بعدم میاین دیگه کجا رو میخواین که پست بکنین، مثلا این قسمت کپی بکنین، ایرم میتونین که در قسمت پست بکنین یا هم کنترل وی یا از اینجا پست بکنین برش. خب چرا ای تو غیر منظم آمد؟ چون فارسی است. ای باید مکمل کلش انتخاب شود. کنترل ای و از این قسمت تکزایشن طرف راست باشه و اینجا ادیت بکنین دیگه.
برنامه ورد انشالله که بلد خود بودین از این قسمت میتونین که استفاده بکنین و این دیزاین بکنین. این طریقه دانلود متن ما هم خواندیم و طریقه سرچ متنی را هم ما اینجا خواندیم. اینایشون میتونن این قسم کپی بگیرین اینجا پست کرده برین. حتی در موبایل هم میشه که شما متن کلیک بکنین، متن انتخاب بکنین، کپی بگیرین، در فایل ورد پست بکنین. خب حالا ما میخوایم که طریقه سرچ متنی خواندیم، حالا ما میخوایم که تصویر بخوایم دانلود بکنیم. خیلی ساده است. مثلا نوشته میکنم کابل در 2020 انتر بکنین. خب کابل در 2020 این دفعه تصویر میخواین. وقت تصویر خواستن این قسمت آل، یعنی تمام هم تصویر هم ویدیو رو دمی نتیجه سرچ خود نشان میده. در انظرونه همو تصاویر نشان میده، چون زبان ماشین انجین ما پشتو است، با خاطر پشتو نشان میده. اگه میخواستین انگلیسی بکنین چنج تو انگلیش انتخاب بکنین. این قسمت نتیجه شه براتون انگلیسی اینجا نشان میده. آل هم ویدیو هم تصویر هم متن براتون نشان میده. اگه ایمیج بگیرین تنها تصویرها رو براتون نشان میده. کابل در 2020 این تصویرها هست که قبلا بوده. فرضاً شما میخواین که این تصویر ببینین، از نزدیک بالش کلیک میکنین کلانتر میشه. اگه میخواستین این را دانلود بکنین بالش راست کلیک کنین، از این قسمت سیو ایمیج از را انتخاب بکنین. وقتی را انتخاب کردن بعدا به شما میگه که در کجا میخواین این ثبت بکنین. من میگم در روی دسکتاپ به نام کابل و از این قسمت سیو بگیرین، فایلتون سیو میشه. اگه در موبایل هم شما داشتین بالای راست کلیک بکنین سیو از ایمیج بگیرین، ثبت میشه در گالریتون یا اونجا نوشته سیو یا دانلود همین قسم. اگه میخواستین در ورد رو کپی بکنین، کپی ایمیج بگیرین، کپی شد در حافظه کامپیوتر در قسمت پست بکنین، کنترل فی هم تصویر براتون اینجا دانلود میکنه و پست میکنه. همین قسم میتونه شما تصویر در اینترنت سرچ بکنین. اینجا ایمیج‌های مختلف است، میتونید تصویر ببینین. در قسمت پایینتر بیاین از همین وبسایت نشان میده تصویرایی که مرتبط به این است و در قسمت هم همین سرچ های پیشنهادی است که جستجوی پیشنهادی که خود گوگل براتون پیشنهاد میده، میتونید از اینا استفاده بکنید. بعضی از میخواین یک تصویر با کیفیت دانلود بکنین. بعضی از وبسایت ها هست که برای ما تصویرهای با کیفیت میده و قانونی نوشته کنین. فرضاً یک وبسایت است به نام پکسل انتر بکنین. پکسل این وبسایت است، بالش کلیک کنین. از این قسمت نوشته کنین مثلا کامپیوتر بک‌گراند یک، یا فرضاً نوشته کنین کابل سیتی. میبخشین اسپلش اشتباه شد، انشاءالله خودش خواهش سیبا باید نشوه که دقیق کابل سیتی انتر. خب یه هم نتیجه جستجوی از سایت پکسل است که اما جستجوی خود نداشته، این تصویرها رو برای ما نشان داده. یک افغانستان نوشته کنیم چی میکنه افغانستان. این تصاویر از افغانستان است با کیفیت بسیار بالا. مثلا بالای کلیک میکنه، از این قسمت فری دانلود است، میتونید دانلود بکنید با کیفیت بسیار بالا. منتظر بمانید این قسمت شروع میشه دانلودش. بعدا این علامه چلیپا را یا کراس کلیک بکنید، اما براتون دانلود شد. دبل کلیک کنید بعد تصویر رو باز میکنه. و همین قسم ما سایت های زیاد داریم که میتونید از تصاویرها ما دانلود بکنیم. خب فرضاً یک جستجو است، ما میخوایم که نوشته بکنیم که معرفی یا نوشته میکنیم وبسایت برای دانلود تصاویر با کیفیت. یک سرچ است، جستجو میکنین 7 سایت فوق العاده دانلود عکس رایگان. بالای کلیک میکنیم، بالایش اینجا برای ما نشان میده 7 سایت فوق العاده دانلود. خب پایینتر میایم کدام سایت ها هست. یکی flickr.com است، راست کلیک کنین اوپن نیو لینک همو براتون باز میکنه. یا همو پکسلز بیشتر که استفاده کردم ازش. دیگه تو ویدیوهای هم هست که میتونید استفاده بکنین. انسپالش یعنی مثلا بیاین اینجا نوشته میکنم که افغانستان که چیه برای ما پیشنهاد میده، نتیجه میده. میگم تصاویر بسیار با کیفیت بالا، میتونید که از این تصاویرها استفاده بکنین و بسیار کیفیت بالا میتونید دانلود بکنین. خب این بود
طریقه جستجو برای متن و تصویر که شما دیدین که ما چطور متن سرچ کردیم. متن در انگلیسی خود براتون سرچ کردم، هم میتونن سرچ بکنین در فارسی ببینین پشتوز و که هم نتایج خود نشان میده برای شما. انشالله که در ویدیوی بعدی ما آموزش جستجوی ویدیو رو براتون میگیم و همچنان چطور دانلود شود و سایر موارد مطابق به مو فهرست که آمده ساخته بودم. روش اینترنت متن و عکس را خواندیم. بخیر روز بعدی ویدیوشه. اگر سوال پیشنهاد نظرات داشتن شما در کامنت بانین، ما انشالله که براتون پاسخ خواهیم داد. موفق و پیروز باشین. ویدیوهای ما را و چینل یوتیوب ما را برای دوستایتان شریک بسازین تا بتانیم که به بیشتری از افراد مصدر خدمت واقع شویم. الله نگهدار. وقت خوش.